سلام جیگر، بچه کجایی؟ بچه افغانستانم. نوکرتم داداش من یه ساعت اینجا منتظرتم. جان. میشه 2 دقیقه وقت تو بگیرم؟ چی با من میخوای صحبت بکنی؟ آره جیگر من، بیا تو پارکینگ. بچه افغانستان میگه یه ساعت دم در منتظرم، میخواد با من صحبت. بیا بشین تو ماشین. وایسا بیا بشین جیگر من، بیا بینم. بشین ببین آقا، این بچه افغانستان میخواد با من صحبت بکنه. میگه کل خانواده من تو رو نگاه میکنن تو افغانستان. با لاتاری اومده، بچه بسیار دلنشینی. یعنی همین الان داشتم میرفتم سر کار، دیدم اونجا وایساده. من داداش کار ندارم، عرض کردم من کار برای کسی ندارم، ولی این آقا انقدر بچه درستی، من ازش خوشم اومده. به نورالدین گفتم ببینم براش چی کار میکنه. به نورالدین تکس بده. بچه کجا افغانستانی؟